نخستین نسل 6 جهان در چین پرواز کرد. آغاز جنگ سرد دوم بین چین و آمریکا. جدیدترین جنگنده نسل 6 جهان چه ویژگی هایی داره؟ سلام و عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. تو این ویدیو ما میخوایم به آخرین هواپیمایی ساخته شده به دست چین بپردازیم. تکنولوژی نوین و مرموز اژدهای چینی که باعث شوکه شدن جهان شده و در نهایت خواهیم دید آیا آمریکا توان رقابت با این جنگنده جدید چین رو خواهد داشت و چه برنامه‌ای برای چین آماده کرده. فقط قبل از شروع خیلی ممنون میشیم که لایک و کامنت یادتون نره، چون به تیم جنگاور انرژی میده و ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. در 26 دسامبر سال 2024 یک نقطه عطف بزرگ در زمینه هوانوردی نظامی به دست اومد، چرا که چین نخستین جنگنده نسل ششم خودش رو برای اولین بار به رخ جهانیان کشید و یک کادوی کریسمس عجیب به جهان اهدا کرد. ویدیوی پرواز این هواپیما در شبکه‌های اجتماعی دست به دست شد و تمامی مردم تونستن این هواپیمای عجیب و غریب رو ببینن. اهمیت این رویداد زمانی مشخص میشه که بدونید دقیقاً 30 سال پیش در چنین روزی ارتش چین مشغول مونتاژ و سر و کله زدن با جنگنده J7 و سوخو 27 های صادراتی بود. اما پس از گذشت 30 سال میبینیم که داره آخرین تکنولوژی جهان رو به کار میگیره که نشون دهنده سطح پیشرفت در فناوری هوافضایی چین هست. این تکنولوژی جدید چین رو در مسیر رقابت مستقیم با ابرقدرت‌ها برای به دست آوردن آسمان جهان قرار داده. این پرواز کلی توجه و حدس و گمان درباره اهداف چین برای تغییر روند هوانوردی نظامی آینده ایجاد کرده. جت جنگنده جدید که مشخصات دقیقش هنوز محرمانه است، احتمالاً کلی تکنولوژی پیشرفته داره، مثل قابلیت‌های خیلی قوی در مخفی موندن از رادار دشمن و سیستم‌های اویونیک نسل جدید که در ادامه به این موضوع خواهیم پرداخت. گفته میشه این هواپیما از هوش مصنوعی استفاده میکنه که میتونه حجم زیادی از اطلاعات رو پردازش کنه و تصمیم گیری توی شرایط جنگی رو سریعتر و بهتر انجام بده. یکی از جذابترین ویژگی‌های این جت اینه که میتونه خیلی راحت با پهپادها هماهنگ بشه و باشون توی جنگ‌های آینده یه سیستم رزمی بسیار ویژه تشکیل بده. این کار باعث میشه عملیات‌ها دقیق‌تر و انعطاف‌پذیرتر بشن. مثلا هواپیما میتونه همراه پهپادها مأموریت شناسایی، حمله یا حتی دفاعی انجام بده. از طرف دیگه گفته شده این جت میتونه سلاح‌های مافوق صوت حمل کنه. چین توی این تکنولوژی خیلی پیشرفت کرده و احتمالاً این جت به عنوان یک پلتفرم برای شلیک این سلاح‌ها استفاده میشه، به ویژه بر علیه ناوگان دریایی آمریکا و پایگاه‌های اون در آسیا و احتمالاً خاک اصلیش. همچنین انتظار میره این هواپیما نسل جدیدی از رادارها رو داشته باشه که بتونه تهدیدها را از فاصله‌های خیلی دور شناسایی کنه و توی نبردهای هوایی مدرن یه برگ برنده بزرگ برای خلبان‌ها باشه. به عبارت تخصصی تر، توانایی فرست لوک فرست شوت بالاتری نسبت به جنگنده‌های نسل پنجم داشته باشه. این موفقیت چین توی ساخت جنگنده نسل ششم نه فقط برای نیروی هوایی ارتش آزادی بخش خلق، بلکه برای توازن قدرت نظامی توی دنیا هم پیامدهای مهمی داره. توی آمریکا که داره روی پروژه انگد کار میکنه و قرار جنگنده‌های نسل بعدش رو تا BC عملیاتی کنه، احتمالاً این پیشرفت چین باعث میشه سرعت برنامه‌هاش رو بیشتر کنه و توی زمینه‌هایی مثل هوش مصنوعی، پنهانکاری و سلاح‌های مافوق صوت سرمایه‌گذاری بیشتری انجام بده. توی اروپا هم کشورهایی مثل بریتانیا، ایتالیا و ژاپن دارن روی پروژه جیکپ کار میکنن تا نسل بعدی جنگنده خودشون رو بسازن و تا BC عملیاتی کنن. به نظر میرسه این رقابت با چین باعث بشه کشورهای اروپایی هم برنامه‌هاشون رو سریعتر پیش ببرن. روسیه هم داره روی جنگنده‌های نسل ششم خودش کار میکنه ولی اطلاعات زیادی ازش منتشر نشده. سوخو 57 فعلا مهمترین جت نسل جدید روسیه است، اما معلوم نیست بتونه با پیشرفت‌های آمریکا و چین رقابت کنه. اون هم با توجه به مشکلات اقتصادی در روسیه و جنگ اخیر روسیه و اوکراین که بخش بزرگی از زیرساخت‌های صنعتی روسیه رو درگیر خودش کرده. معمولا رویکرد روسیه توی این مسائل روی قدرت و تطبیق پذیری تمرکز داره، ولی به نظر میاد برای رقابت با این نسل جدید جنگنده‌ها مجبور بشه تکنولوژی‌های پیچیده‌تری رو به کار بگیره. در کل این جنگنده جدید چین
بخشی از یه برنامه بزرگتر برای مدرن سازی ارتش و نشون دادن قدرت چین فراتر از مرزهاشه. این برنامه دقیقاً با هدف چین برای تبدیل شدن به ابرقدرت نظامی تا سال 2049 که 100مین سالگرد جمهوری خلق چین هم هست جور در میاد. این جنگنده نسل ششم فقط یه تیکه از این پازل بزرگه که شامل ساخت بمب افکن مخفی H-20، پیشرفت توی موشک‌سازی و گسترش نیروهای دریایی و فضایی چین هم میشه. کارشناسا میگن چین داره یه مثلث سه‌ضلعی از توانایی‌ها میسازه که تمرکزش روی جنگنده‌های پیشرفته، بمب افکن‌ها و سیستم‌های بدون سرنشینه تا توی جنگ‌های آینده از نظر تکنولوژی دست بالا رو داشته باشه، به ویژه در اقیانوس‌ها مقابل ارتش آمریکا. این تاکید روی تکنولوژی باعث شده چین حسابی روی هوش مصنوعی توی همه سیستم‌های نظامیش کار کنه. مثلا ترکیب هوش مصنوعی با جت‌های جنگنده نسل ششم احتمالاً میتونه توی لحظه بر اساس کلی دیتا که از پهپادها و ماهواره‌ها میگیره تصمیم گیری کنه. این قابلیت هماهنگی بین بخش‌های مختلف میتونه توی جنگ‌های آینده تعیین کننده باشه، چون ارتش چین رو قادر میکنه سریع‌تر و دقیق‌تر از همیشه به تهدیدها واکنش نشون بده. در پروژه انگد آمریکا قراره یه جنگنده بسیار مدرن و رادارگریز بسازه که بتونه راحت از پس سیستم‌های دفاعی چین و روسیه بر بیاد. پروژه انگد قرار بود یه جنگنده رادارگریز و دوربرد و نسل ششم باشه که بتونه راحت وارد فضای هوایی بشه که بسیار بحث برانگیزه، چون وقتی برای این کار طراحی شده یعنی یه خطر بسیار بزرگ برای شبکه یکپارچگی پدافند هوایی هستش. مثل B-21 و انگد F-35 قراره به یه رله ارتباطی تبدیل بشه و کمک کنه تا پهپادها و موشک‌های ایستاده بتونن هدف‌های توی حریم هوایی و زمینی دشمن رو منهدم بکنن. این خیلی فرق میکنه با ماموریتی که تا به حال برای رپتور برنامه‌ریزی شده بود. ولی در نهایت انتظار میرفت که انگد توی چند دهه آینده جای رپتور رو توی نیروی هوایی بگیره. قرار بود این جنگنده با هواپیمای بدون سرنشین لینک بشه. ولی آمریکا با یه عالمه چالش روبرو شده. مثلا هزینه‌های نجومی بین 255 تا 300 میلیون دلار برای هر هواپیمای مدرن انگد نگرانی‌ها درباره توانایی صنایع دفاعی رو افزایش داده، چون این پول بسیار برای یک پروژه زیاده. نام انگد از یه ایده به اسم سنچوری سریز به معنای سری قرن در فارسی الهام گرفته شده که می‌خواست کل روند فناوری، ساخت و خرید جنگنده‌ها رو متحول کنه. ولی صنایع دفاعی مقاومت کردن و درسایی که از جنگ روسیه و اوکراین گرفتن هم باعث شده توی اجراش گیر کنن. الان آینده این پروژه بین تغییر اولویت‌ها و بودجه مبهم گیر کرده و نیازمند بودجه است. پروژه انگد قراره یه نسل جدید از جنگنده‌ها رو بسازه که جایگزین هواپیماهای قدیمی نیروی هوایی بشن و قابلیت‌های خفن‌تری برای حمله‌های دوربرد بیاره. قرار بود این پروژه کل سیستم صنایع دفاعی رو هم زیر و رو کنه و روش ساخت و خرید هواپیماهای جنگنده رو تغییر بده. ولی انگار مشکلاتی پیش اومده و به نظر میاد نیروی هوایی دیگه اونقدری پای انگد نیست و کل پروژه فعلا گیر کرده و انگار صنایع دفاعی هم زیاد باهاش حال نمیکنن. خلاصه الان توی یه توقف کامل گیر کرده. انتظار میره که این جنگنده نسل ششم چین باعث تزریق بودجه به پروژه انگد و ادامه پروژه بشه. در ضمن این هواپیما چند سال پیش و بسیار زودتر از این هواپیمای چینی پرواز کرده که نشون میده در روند پروژه بسیار جلوتر بوده. پرواز موفق این جت نسل ششم نشون میده که یه فصل جدید توی مسابقه تسلیحاتی دنیا شروع شده. حالا که بقیه کشورها دارن روی نسل بعدی هواپیمای خودشون کار میکنن، رقابت برای تسلط بر آسمون داره شدیدتر میشه. آمریکا، اروپا و روسیه باید حسابی بجنبن و برنامه‌هاشون رو سریع‌تر کنن تا از چین عقب نمونن. با ظهور جت‌های پیشرفته، سلاح‌های مافوق صوت و سیستم‌های بدون سرنشین، نبردهای هوایی قراره کلاً تغییر کنه. به نظر میاد که تا وسطای این قرن آسمون پر بشه از هواپیماهای خودکار، سلاح‌های هوشمند و سریع و چین هم آماده است که توی این آینده حرف اول رو بزنه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا اسمت‌های دیگه، خدایا رو نگهدار.